سیم اصلی قراره بریزی رو ماشین و این دسته سیم قدیمیش. بریم برای ادامه. خب دوستان، شاید براتون سوال پیش بیاد که برای چی دسته سیم موتور رو عوض میکنن و یکی از مهمترین دلایل تعویض دسته سیم شدن دسته سیم به مرور زمان با گرما و سرمایی که ایجاد میشه دسته سیم موتور خشک میشه و دلیل دومی که باعث عوض کردن دسته سیم میشه باید انجام بدین. ماشین وقتی کارواش میبرین به خاطر سوکت‌های نرمادگی سولفاته ایجاد میشه و این باعث چی؟ کاهش برق و نوسانات برقی میشه و برای اویایی که بدونیم دسته سیم که قرار عوض بشه اصلا لازم هست یا نه، اولش عمر موتوره و دومیش زمانی که دستگاه دیاگو وصل می‌کنیم و خطای قطعی رو ایجاد میکنه اما اون قطعه سالمه و اینجاست که ما می‌فهمیم دسته سیم خرابه. حالا تا اینجا دسته سیم رو باز کردیم تا دسته سیم جدید رو ببندیم رو ماشینا بریم برای اولی که اینه وصل میشه برای تحریک دینام و سوکت دومی سوکت سفید رنگ برای کمپرسور کولر برای تحریک بوبین استفاده میشه. این از این قسمت و اینم برای تحریک بوبین خودرو. سویچ اینرسی بعد اینجام که سوکت CVT، سوکت مپ و سوکت فشار گاز ریل سوخت و این ور داستانم که میبینید اینم رله گاز و رله جرقه زنی. اینم قسمت فیوزامونه، فیوز پمپ بنزین، گرمکن دریچه گاز و گرمکن اکسیژن. اینم مثبت اصلی ورودی مونه که وصل میشه به جعبه کالسکه‌ای که برق کل مثبت 12 ولت رو تامین میکنه. این قسمت هم دو عدد سوکت تخم مرغی داریم، مشکی و قهوه‌ای، سوکت رل دوب، سوکت سنسور دور موتور،
سوکت سنسور اکسیژن و شاید سوال پیش بیاد که چرا سنسور اکسیژن این با بقیه خودرو فرق داره سوکتش. چون اکثر خودروهایی که سنسور اکسیژن مثل 206 و پارس اینا سوکت 4 پایه دارن، اما این 6 پایه. چرا؟ چون از سنسور واید بند برای سنسور اکسیژن این خودرو استفاده شده به دلیل دقت بالاتر که بتونه آلایندگی یورو 4 رو پاس کنه. و این قسمت سوکت سنسور اکسیژن پایینی و فشنگی هیدرولیک، فشنگی دنده عقب. این قسمت هم که کانکتورهای اصلی این دریچه گازه. این هم تبدیل برای کوئلامونه که کوئلامونم دقیقاً اینا میشن. وصل میشه به این که باید نصبش کنیم. و این پایینم این تا اینجایی دست. بریم برای ادامه ویدیو. خب دوستان همونطور که دیدید تمام سوکت‌ها رو توضیح دادم برای چیه، برای کجاست و چجوری نصب میشه. ما بریم اینا رو نصب کنیم و تست بگیریم که روشن بشه ماشین. لازم به جابجایی پینای ECU نباشه. چرا؟ چون ECU سمن دو مدله، مدل ایمودار و بدون ایمو. اگه بدون ایمو باشه ما مجبوریم چی؟ تغییرات در دسترسی ایجاد. خب دوستان ما سمن رو تمامش کردیم و بریم برای اولین استارتش ببینیم چه جوریه. همینطور می‌بینید دسته سیم اصلی، دسته سیم کوئلا، دسته سیم سوزن انژکتور و گاز عوض شده. بریم برای استارت. و اولین استارت روی گاز و همینطور که مشاهده میکنید هیچ خطایی وجود نداره. دسته سیم کامل سمن. اگر از ویدیو ما راضی بودین و برای شما مفید بوده لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش